امشب در 24 رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا هر توافق صرفاً محدود کننده با ایران رو تهدیدی جدی برای امنیت ملی آمریکا خونده. نخست وزیر سابق اسرائیل هم توافق رو شکستی بزرگ برای این کشور خونده و از نتانیاهو خواسته به واشنگتن بره. بازگشت بی سر و صدای نفت ایران به بازارهای جهانی. رویترز و بلومبرگ میگن فروش نفت ایران به بالاترین میزان در 5 سال گذشته رسیده. افشای اسناد تازه از تلاش‌های ایران برای دور زدن تحریم‌ها. جمهوری اسلامی با افزایش مراودات اقتصادی با کشورهای تحت تحریم در پی دور زدن اونهاست. و هوش مصنوعی موضوع گفتگوی رئیس جمهوری چین و بیل گیتس. شی جین پینگ از انتقال این فناوری توسط مایکروسافت به چین استقبال کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا به تصمیم احتمالی دولت برای مذاکره با جمهوری اسلامی اعتراض کرده و در نامه‌ای به بایدن از عدم شفافیت و رایزنی کاخ سفید با کنگره ابراز ناامیدی کرده. مایکل مکال گفته هر توافقی که برنامه هسته ایران رو صرفاً محدود کنه تهدیدی جدی برای امنیت ملی آمریکاست. آقای مکال دولت بایدن رو متهم کرده که به رفتار بد جمهوری اسلامی پاداش میده و در عین حال نتونسته با اهرم دیپلماتیک و بازدارندگی نظامی جلوی فعالیت‌های بدخیم تهران رو به گفته او بگیره. همزمان نخست وزیر سابق اسرائیل یائیر لاپید توافق احتمالی هسته‌ای میان ایران و آمریکا رو شکست بزرگی برای اسرائیل خونده و گفته که این دقیقاً همون توافقیه که دولتش تونست ازش جلوگیری کنه. آرش علایی همکارم از کنگره با ماست. آرش، زمزمه هایی که داریم میشنویم چه از اسرائیل چه از کنگره آمریکا مشخصه که همه نگران این هستن که یک توافق احتمالی خیلی دور از دسترس نیست. و سوال این است که چه کار میتونن انجام بدن کنگره یا اسرائیلی ها برای اینکه بخوان این توافق رو جلوش رو سد بکنن. نامه‌ای که شما گفتید که آقای مایکل مکال عضو ارشد کمیته روابط خارجی مجلس دیروز زده است به جو بایدن، خودش گویای همین مطلب است. آقای مکال در واقع تهدید میکنه دولت بایدن رو به اینکه یک قوانینی وجود داره اون موقعی که برجام اصلی منعقد شد بین جمهوری اسلامی و قدرت‌های جهانی، کنگره آمریکا قانونی رو تصویب کرد موسوم به اینارا که بر اساس اون قانون دولت‌های بعدی اگر به توافق جدیدی دست پیدا می‌کردن به روز رسانی می‌کردن این توافق اتمی رو، برخی از تحریم‌های مربوط به مسائل اتمی رو می‌خواستن بردارن یا اضافه کنن، باید این توافق رو می‌آوردن به کنگره آمریکا برای بحث و بررسی و رأی‌گیری. حالا اینکه بعد چگونه دولت میتونست این رأی رو بگیره، چگونه رئیس جمهور میتونست وتو بکنه یا نکنه، اون جدا هست. الان آقای مایکل مکال دولت رو در واقع تهدید ضمنی میکند که بر اساس این قانون مجبور است که بیاید توافق جدیدی که داره صورت میگیره رو به کنگره ارائه بده. مشکل این است که توافقی وجود ندارد. فرداد این یک توافق است بدون توافق. نامه امضا نمیشه، زیر سندی قرار نیست امضا بشه، هیئت‌های دیپلماتیکی در کار نخواهند بود که با هم دیگه دست بدن و عکس بگیرن. این یک توافق ضمنی است اگر توافقی وجود داشته باشد بین دو طرف. صحبت‌های یائیر لاپید هم تا حدودی شاید بشه از این منظر که گفته است این یک در واقع شکست بزرگ است برای دولت نتانیاهو، شاید بشه از بخشی از رقابت‌های سیاسی داخلی اسرائیل ارزیابی کرد. دولت من تونست این کارو بکنه، دولت تو نتونست. و در ضمن حرف‌های آقای لاپید در این بخش هم باید نگاه کرد که حتی اگر ایشون خوشحالم باشه از این توافق، آیا اگر این خوشحالیش رو ابراز کنه این به جلوی توافق رو نخواهد گرفت؟ این آیا اون محافظه‌کاران یا ابراهیم رئیسی رو که حالا احتمالاً دارن سعی می‌کنن این توافق رو بفروشن به طرف‌های داخل در ایران، آیا سخت‌تر نخواهد کرد اگر آقای لاپید میومد و غیر از این حرف رو میزد؟ الان که میگوید شکست بزرگی است برای اسرائیل، تندروها هم در ایران میتونن باد به قبقب بندازن و بگوین ببین این کاری که ما داریم میکنیم اسرائیلی ها از اون خوش‌طور نیستن. در نهایت هم واکنش مطبوعات آمریکایی، به نظر من اون چیزی که امروز از همه برای من بیشتر جالب توجه بود، واکنش نشریه مارکت واچ هست. اینکه چگونه بازار به این مسئله واکنش نشون میده. 2 تن از تحلیلگران ارشد بازار سهام داو جونز و همچنین مودی، مؤسسه مودی، امروز مارکت واچ گفتند که توافق احتمالی با جمهوری اسلامی
احتمالاً تا بعد از انتخابات ریاست جمهوری 2024 عملی نخواهد شد. دلیلش هم گفتن به خاطر این است که اگر قرار باشه نفت ایران وارد بازار بشه به طور ناگهانی قیمت‌ها سقوط خواهند کرد. الان نفتی که شما میگویید جمهوری اسلامی نزدیک به 1.5 میلیون بشکه میگویند میفروشد با تخفیف‌های سرسام‌آور. برخی از این تخفیف‌ها به نصف قیمت هم کمتر است. جمهوری اسلامی آتش زده است به مال مردم ایران و داره سعی میکنه هر جا که میتونه این نفت‌ها رو بفروشه. اگر تحریم‌ها برداشته بشه این نفت میتونه بیاد تو همون بازارهای جهانی به قیمت‌های جهانی فروخته بشه و این باعث میشه قیمت‌های جهانی بیاد پایین‌تر. ناگهان 1.5 تا 2 میلیون بشکه نفت ایران به بازار اضافه بشوند. بنابراین با کنشگران در بازار خیلی نگران نیستند، خیلی همین توافق رو سریع نمیدونن. اگر توافقی هم صورت گرفته باشد بین جمهوری اسلامی و آمریکا، حداقل تحلیلگران بازار اون چیزی که به مارکت واچ گفتن تا بعد از انتخابات ریاست جمهوری 2024 عملی نخواهد شد. آرش علایی در کنگره، ممنونم. پیشتر هم گفتگویی داشتم با علی واعظ، مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران که خود او هم به عمان سفر کرده و ازش درباره جزئیات توافق احتمالی بین تهران و واشنگتن پرسیدم. همونطور که مطلع هستید به هر حال الان ماه‌ها هست که ایران و آمریکا در مورد یک تبادل زندانی در حال مذاکره هستند. چند بار به خط پایان نزدیک شدن و وقایعی که اتفاق افتاده باعث شده که به مقصد نرسن. مثلا در اسفند ماه گذشته خیلی به خط پایان نزدیک شدن ولی درگیری که در سوریه پیش آمد باعث شد که توافق به عقب بیفته و به نظر میاد که الان مجدداً به انجام این توافق نزدیک شدن، ولی خب همچنان بستگی داره به محیط پیرامونی که در شکل این توافق شکل میگیره و به همین لحاظ هست که عمان نقش مهمی بازی میکنه در اینکه سعی کنه از لحاظ اتفاقات دیگر هم این اطمینان حاصل بشه که این توافق در یک بستر نسبتاً آرامی صورت میگیره و به همین لحاظ هست که از گفتگوهای غیر مستقیمی که در عمان انجام شده هدف در واقع ایجاد یک درجه‌ای از ثبات بوده که درش این تبادل زندانی بتونه صورت بگیره. من فکر می‌کنم باید تمایز قائل شد بین تلاش برای احیای برجام و تلاش برای تثبیت شرایط فعلی، به این معنا که تبادل زندانی اگه بخواد در شرایطی انجام بشه که ایران و غرب دست به یقه باشن بر سر اینکه ایران مثلا داره به غنیسازی 90% دست میزنه یا غرب داره از مکانیزم ماشه استفاده میکنه برای اینکه تحریم‌های سازمان ملل رو برگردونه، یا اینکه ایران و آمریکا در سوریه یا در عراق دست به یقه هستن، یا اینکه در واقع کشتی‌های تجاری یا جنگی دو طرف در خلیج فارس دچار درگیری هستن. خب همه اینها باعث خواهد شد که شرایط برای دو طرف دشوارتر بشه و به همین لحاظ هست که بدون رسیدن به یک توافق حتی می شود تفاهمی ایجاد کرد که درش بشه این تبادل رو بدون تنش انجام داد. فکر می‌کنم اصولاً استفاده از واژه توافق به معنای یک توافق نوشته درست نیست. استفاده از واژه فریز یا در واقع توافق موقت حتی درست نیست، برای اینکه هر توافقی به این شکل شامل متوقف کردن یا منجمد کردن بخشی از برنامه هسته‌ای ایران و یا حتی به عقب برگردوندن اون خواهد بود. اگر به خاطر داشته باشید در توافق موقتی که در ژنو در سال 2013 به دست آمد، به عنوان مثال ایران غنیسازی 20% رو متوقف کرد، ولی به هر حال ما دیدیم ایران در این مدت با آژانس همکاری‌های بیشتری کرده. هنوز مسائل بسیار زیادی وجود دارن ولی درجه‌ای از تنشی که با آژانس وجود داشت کمتر شده. مدل رو به نظر من در موارد دیگر هم اگر بشه پیاده کرد به هر حال شرایط باثبات‌تری خواهد شد ولی این رو به هیچ وجه نباید ازش به عنوان یک گشایش دیپلماتیک نام برد، برای اینکه واقعا هیچ مسئله‌ای رو حل نمی‌کنه، فقط زمان و فضای بیشتری ایجاد می‌کنه. شاید بتوان نهایتاً به حل مسائل رسید ولی در شرایط فعلی فقط ایجاد درجه از ثبات به نظر من میشه ازش یاد کرد. از علی واعظ همطور پرسیدم چرا دولت بایدن به دنبال یک توافق موقت و چقدر احتمال داره تبادل زندانی‌ها به زودی صورت بگیره؟
بدون شک در هر دو طرف نقش پارلمان ها مهم هست، برای که همونطور که می‌دونید در ایران هم یک در واقع قانونی وجود داره برای رفع تحریم که یک شرایطی رو در مورد برنامه هسته ایران برقرار کرده و خود در آمریکا هم در سال 2015 قانون بازبینی برجام مورد تصویب کنگره قرار گرفت و بر اون اساس هر توافقی با ایران باید مورد بررسی کنگره قرار بگیره. و خب ببینید اگر دولت آمریکا به دنبال این بود که با کنگره وارد یک بحث جنجال برانگیز بر سر برنامه هسته ایران بشه، خب به احیای برجام دست میزد که مسلماً از لحاظ خلق اصطلاح و از لحاظ منافعی که برای آمریکا داره بسیار بیشتر هست تا یک تفاهمی که فقط شرایط فعلی رو حفظ خواهد کرد. بنابراین من فکر کنم برای هر دو طرف حفظ شرایط فعلی با کمترین هزینه سیاسی به طور قطع یک بخشی از این محاسبه حساب خواهد شد. همچنین نزدیکی به انتخابات ریاست جمهوری در آمریکا، یعنی از یک سو نه دولت بایدن به دنبال این هست که در شرایطی که با جنگ اوکراین روبرو، شرایطی که وارد یک فضای انتخاباتی داره میشه، بخواد با جمهوری خواهان بر سر مسئله ایران یک رویارویی داشته باشه و همین که ایران با نزدیک شدن به انتخابات آمریکا نمیخواد اهرم‌های در واقع مذاکراتیش رو که برنامه هسته‌ایش هستن از دست بده، بدون اینکه بدون رئیس جمهور بعدی آمریکا که خواهد بود. بنابراین یک چنین فرمولی از لحاظ منطقی من فکر می‌کنم و از لحاظ هزینه سیاسی برای دو طرف معقول به نظر میاد. بازار شایعات بسیار داغ هست. من در آینده خیلی نزدیک، یعنی ظرف چند روز و چند هفته آینده، چنین احتمالی رو نمی‌بینم، برای که به هر حال هنوز به نظر میاد که مذاکرات پیچیده‌ای پیش رو هست. همچنین در نظر بگیرید که فقط عمان نیست که در این میان نقش بازی میکنه. دولت قطر یک نقش بسیار بسیار مهمی بازی کرده در چند ماه گذشته و همچنین امروز حتی امارات تسهیل کننده گفتگو بین ایران و سه کشور اروپایی بوده در چند روز گذشته. بنابراین ما در شرایط قرار گرفتیم که بسیاری از کشورهای منطقه حتی با رفتن وزیر خارجه عربستان به ایران که در چند سال گذشته اصلا نمیشد تصور کرد که بخوان رویکرد سازنده‌ای نسبت به همسایه شمالیشون داشته باشن، امروز نه تنها خودشون روابط بهتری دارن بلکه حتی در حال کمک به حل و فصل برخی از مشکلات و مسائل بین ایران و غرب هستن که خواه ناخواه روی سرنوشت اونها هم تاثیر خواهد گذاشت. علی واعظ بود، مدیر پروژه ایران در گروه بین‌المللی بحران. رویترز و بلومبرگ میگن به رغم تحریم‌های آمریکا، صادرات نفت ایران به بالاترین میزان خود در 5 سال گذشته رسیده و تهران ماه پیش روزانه تا 1.5 میلیون بشکه نفت خام صادر کرده. بنا به این گزارش‌ها چین بزرگترین مشتری نفت ایرانه. بلومبرگ نوشته ایران ماه پیش تونسته با تولید 2,900,000 بشکه نفت در روز به بالاترین میزان تولید در 5 سال گذشته برسه. بر اساس این گزارش‌ها افزایش تولید و فروش نفت ایران همزمان با نشانه‌های دیگر تلاش تهران برای احیای اقتصادی و سیاسی مثل نزدیک شدنش به عربستان سعودی، بیرون اومدن متحدش بشار اسد از انزوا و گفتگوهای محرمانش با واشنگتن. ایمان ناصری، مشاور بازار نفت از لندن با ماست. آقای ناصری، چقدر این میزان فروش قابل توجه نفت ایران، میدونم که حالا به اون اوجش بالای 2 میلیون بشکه در روز نرسیده، ولی همین 1.5 میلیون بشکه در روز هم قابل توجه است، چقدر نشان دهنده این هستش که تحریم‌های دست کم نفتی آمریکا آنقدر که باید و شاید جواب نداده؟ بله، این قطعا نشان دهنده این هستش که تحریم‌ها به طور کامل و جامع یا جواب نداده یا اعمال نشده و این اعمال نشدن در یک بخشی از اون قابلیت اعمال شدن نداشته، یعنی مکانیزم انفورسمنت یا مطمئن شدن از اجرای اون تا یک جایی کار میکنه. اما به نظر میاد که حداقل بین 6 تا 12 ماه گذشته، به خصوص بعد از شروع جنگ روسیه و اوکراین، یک مقدار این وضعیت حتی شلتر شده. به قولی امریکا یک چشم خودش رو بر روی این نفت هایی که از ایران صادر میشه، به خصوص نفت خام، حالا قبل از اون
فراورده ها کار سختری بود و همچنان به بازار میرسید. اما نفت خام ایران واقعا شاید بیش از 2 برابر و حتی بیش از 4 برابر کمترین میزانی که تحت به اصطلاح مدیریت حالا یا بگیم ریاست جمهوری ترامپ در سال 2020 بود رسیده و 6 ماهه که بالا 1 میلیون بشکه و همونطور که گفتید در ماه‌های گذشته به 1 و 2 1 و 3 1 و 4 و حالا بعضیا تخمین میزنن 1.5 میلیون بشکه در روز هم رسیده و این فاصله زیادی با بالای 2 میلیون یا 2 میلیون و 200 هزار بشکه‌ای که سقف صادرات ایران بوده نداره. آقای ناصری، بزرگترین وارد کننده نفت ایران الان به نظر میاد که چین هست. یک بحث عزم ایالات متحده است برای اعمال این تحریم‌ها، همطور که خودتون گفتید. یک بحث توانایی هست. ممکنه مثلا یک نفتکشی با پرچم پاناما داره میره سنگاپور یا مالزی توقیفش راحت باشه، اما چقدر به نظرتون ایالات متحده حاضر هستش که با چین خودش رو درگیر بکنه برای خرید نفت ایران؟ خب همونطور که گفتید منم برای همون گفتم یه مقداری از اون انفورسمنت، از اون اعمال ناگزیر نمیشد ازش فرار کرد. اما دقت بکنید که این بستگی به ریسک پذیری خریداران داره و این ریسک پذیری بالا رفته. حالا به هر دلیلی اونها نشانه‌هایی گرفتن از این چراغ سبز یا به هر حال مکانیزم‌های مالی، کشتیرانی، بیمه‌ای براشون آسان‌تر شده و همیشه به اصطلاح ردیابی این کشتی‌ها کار آسونی نبوده. این کشتی‌ها معمولاً 1 2 بعضی موقع تا 3 بار محموله خودشون رو جابجا میکنن در دریاهای مختلف و در نهایت به اسم یک نفت خام دیگه و بسیاری از اینها از تنگه ملکه در مالزی به سمت چین میرن به اسم نفت مالزیایی که خب این ردیابیش خیلی آسون هست. مالزی نفت بسیار کمی تولید میکنه و اصلا ماهیتش با نفت ایران فرق میکنه. بنابراین یک بحث ردیابی اینها هستش. بحث دوم بحث خریدار هستش که در یک زمانی خریداران زیادی نبودن برای این نفت و الان اون بازار هم گسترش پیدا کرده و شاید یه مقدار هم متأثر هستش از رقابت با نفت به اصطلاح نفت‌های حالا تخفیفدار روسی در بازار چین و تخفیف‌هایی که ایران اضافه کرده یک مقدار اون بازار رو هم احتمالاً سایزش رو افزایش داده. ممنونم از شما. ایمان ناصری، مشاور بازار نفت از لندن. گروه هکری قیام تا سرنگونی نزدیک به سازمان مجاهدین خلق اسناد جدیدی از فعالیت‌های جمهوری اسلامی برای دور زدن تحریم‌ها منتشر کرده. بر اساس این سندها معاون بین‌الملل محمد مخبر، معاون اول ابراهیم رئیسی تجارت بیشتر با کشورهای تحت تحریم مثل روسیه، کوبا، نیکاراگوئه و ونزوئلا رو برای دور زدن تحریم‌ها پیشنهاد میده. اهدافی که از پاییز پارسال با سفرهای دبیر شورای عالی امنیت ملی و وزیر خارجه ایران به این کشورها با شدت بیشتری پیگیری میشه. انتشار این اسناد همزمان شده با سفر ابراهیم رئیسی به آمریکای لاتین و افزایش مبادلات تجاری تهران با کاراکاس. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا، با مساق ماشینچیان، چقدر به نظرتون در همین مدت کوتاه جواب داده برای جمهوری اسلامی تراکنش‌های تجاری با این کشورها؟ درود بر شما. این سیاست رو مدت هاست که دنبال میکنه جمهوری اسلامی. از زمان کمپین انتخاباتی ریاست جمهوری ابراهیم رئیسی به محور سیاست تجاری دولت تبدیل شد و از اون زمان تا الان پیگیری شده. اما این سیاست همونطور که پیش بینی می‌کردیم کاملا شکست خورده. قبل از این که حتی همونطور که اشاره کردید الان ابراهیم رئیسی تازه رفته به کشورهای خدمت شما عرض کنم که ونزوئلا و آمریکای لاتین دقیقاً دنبالش گشتم، سفر کرده به کشورهای امریکای لاتین. اما به موازات سفر ابراهیم رئیسی میشنویم که جمهوری اسلامی در حال تلاش برای احیای برجام حالا یا یک توافق. این خودش نشون میده که این سیاست شکست خورده و دردی دوا نکرده، گرهی نگشوده از مشکلات جمهوری اسلامی. ولی شاید خیلی‌ها دیگه بگن که شرایط میتونست از این هم برای جمهوری اسلامی بدتر باشه. اینطور نیست؟ الان در همین گزارش قبلی مثلا در مورد فروش نفت ایران حرف از این هستش که بین 1 تا 1.5 میلیون بشکه در روز در 6 ماه گذشته ایران تونسته نفت بفروشه
طبیعتاً با نقض تحریم‌های ایالات متحده به کشوری مثل چین. مقصودم این هستش که علیرغم این تحریم‌ها و فشارهای اقتصادی، همین دریچه‌های کوچک هم چقدر تونستن یک اکسیژن محدودی حالا در هر اندازه‌ای که بوده به جمهوری اسلامی بدن. من معتقدم که خیلی نتونستن. چرا؟ حتی در همین مورد فروش نفت به چین که به عنوان نمونه اشاره کردید، همونطور که میهمان قبلی برنامه هم گفتن، یه بخشی از اون رو امریکا برای جلوگیری از تلاطم بیشتر در بازار نفت به نظر میرسه که حاضر شده بپذیره. اما گذشته از اون، درسته که ایران نزدیک به 1.5 میلیون بشکه نفت الان داره صادر میکنه، اما این به این معنا نیست که با قیمت روز دنیا توانسته بهای 1.5 میلیون بشکه نفت رو دریافت کنه و به زخمی بزنه. اینطور نیست. نفتی که ایران به چین صادر میکنه، این رو ما میدونستیم از همون زمان امضای توافقنامه طولانی مدت با چین که یکی از مفاد، یکی از ایمپلیکیشن های اون توافق این بود که ایران نفت خام خواهد فرستاد به چین و در مقابلش خدمات و زیرساخت دریافت خواهد کرد، پروژه نیروی متخصص دریافت خواهد کرد از چین. به عبارت دیگه چین اصلا بنا نیست که پول نقد اون هم به قیمت روز بازار به ایران بپردازه و این خودش نتیجه تحریم هاست. اگر این تحریم ها وجود نداشت، خب ایران میتونست نفتش رو بفروشه، بیشتر از این هم بفروشه و پول دریافت میکرد در مقابلش. اما در شرایط فعلی اون کاری رو که در افریقا، در امریکای لاتین و خب طبیعتاً با تجارت با چین و روسیه دارن انجام میدن، دقیقاً این نیست. تهاتر خدمت شما عرض کنم که کالا در مقابل خدمات، کالا در مقابل دارو و چیزهای نظیر به این. یک بحثی که دائما این روزها میشنویم این ور اونور، فقط هم در مورد ایران نیست اما در این سند هم بهش اشاره شده، بحث دلار زدایی هست از تجارت‌های بین‌المللی، مخصوصا برای کشورهای مثل ایران و روسیه. چقدر این به نظرتون تا به حال تونسته کمک بکنه یا اصلا جواب داده یا نه؟ به هیچ وجه برای ایران اصلا. ببینید این رو من چون خیلی میشنوم، مطمئنم شما هم این رو زیاد شنیده اید که کشورهای بزرگی، اقتصادهای تاثیرگذاری بزرگی مثل چین و همینطور روسیه در حال تلاش هستند برای دور شدن از دلار، برای زدودن هژمونی، برای شکستن هژمونی سلطه دلار بر بازار و ایران هم داره به همون سمت حرکت میکنه. واقعیت اینه که اقتصاد ایران یک اقتصاد بزرگ نیست، یک قدرت تاثیرگذار نیست و کاری که اونها دارن انجام میدن یک سیاست بلند مدته. حالا اینی که موفق هست یا نیست رو میشه در جای خودش بحث کرد. ایران اقتصاد بزرگی نیست، ایران یک اقتصاد در حال فروپاشیه. این یک سیاست نیست. بیشتر کاری که جمهوری اسلامی داره انجام میده شبیه یک دست و پا زدن یک آدم در حال غرق شدن در دریاست و این به عبارت دیگه خیلی سیاستی نیست. این دلار زدایی که راجبش دارن صحبت میکنن، کما این که ملاحظه میکنید از زمان احمدی نژاد، از موقعی که بحث اقتصاد مقاومتی مطرح شد، همواره بحث دور زدن تحریم ها، خنثی کردن تحریم ها و زدودن اینها همش محور نه فقط دولت ها بلکه حرفای رهبر جمهوری اسلامی بوده و سیاست تجاری غالب در جمهوری اسلامی بوده و در دولت رئیسی هم که عرض کردم محور سیاست تجاری هستن، ابراهیم رئیسی بوده. اما به هیچ وجه نتونستند این رو گرهی بگشایند از شرایط و وضعیت اقتصاد ایران و ایران امروز اقتصادش و وضع معیشت مردمش از هر زمان دیگری در شرایط بدتری قرار داره و این جمهوری اسلامی فهمیده که به هیچ وجه نمیتونه این شرایط رو ادامه بده و این تلاش برای احیا، برای رسیدن به توافق هرچند کوتاه مدت یا موقت، این رو باید دید دیگه به کجا خواهند رسید. برای با دانستن این میخوام بگم که خود جمهوری اسلامی پذیرفته که این سیاست‌ها شکست خورده و به دنبال بدیل، به دنبال جایگزین می‌گرده. ممنونم از شما محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. فریبرز بیرجندیان، فعال حقوق حوزه پناهندگی و مهاجرت، در دهه 60 به دلیل بهایی بودن مجبور به ترک ایران شد و به پاکستان رفت و فعالیتش رو در این کشور با جامعه 80 نفری پناهندگان بهایی در سازمان ملل شروع کرد. او بعد از اقامت در کانادا داوطلبانه در صلیب سرخ و جامعه مهاجران کاتولیک کالگری کارش رو شروع کرد و الان به عنوان مدیرعامل این سازمان نزدیک به 100 برنامه برای حمایت از پناهندگان ترتیب داده. گزارشی ببینیم از سپیدار ولیان در این باره. پناهنده وقتی میان دو چیز رو دارن، ترس و امید. کاری که ما باید بکنیم، باید این ترس رو از بین ببریم و به اون امید بدمیم.
کسانی که قبلا امیدهایشان را در 2 چمدان جمع کرده و به دنبال خانه جدیدی در کشوری رفتند که پذیرای آنها باشد، بهترین درک را از این مسیر دشوار دارند. فریبرز میرجندیان که حالا 35 سال است مسیر را برای پناهندگان در کانادا هموار می کند، خودش روزی این راه را پیموده. من فریبرز بیرجندیان هستم و متولد تهران در محله جنوب تهران. خب تا سن 34 سالگی در ایران زندگی کردم. تحصیلاتم یه مقدارش در انگلستان و آمریکا بوده. افسر نیروی دریایی بودم برای 14 سال و من 5 سال حتی تو جنگ بودم و به خاطر مسائل اعتقادی نهایتاً ما مجبور شدیم با خانواده از ایران فرار بکنیم و ما به کشور پاکستان رفتیم با مادر و خانم و 2 تا بچه، البته به مشکلات زیاد، و در پاکستان پناهنده شدیم. من بهایی هستم از نظر عقیدتی و به خاطر همین هم مشکلات ما شروع شد، چون ما گفتن آقا بیا مسلمان بشیم. گفتیم والا اگه بخوایم بی دین باشیم اولا باید کجا بریم، ثانیاً ما دین داریم خودمون آرید، نمیخوایم مسلمان بشیم. وقتی از ایران خارج شدم و 21 روز پای پیاده از ایران به پاکستان رفتم، واقعا امیدی نداشتم برای زندگی. یعنی فکر کردم وقتی مملکت خودم با من اینطور رفتار میکنه، من چه انتظاری از مردم دیگری داشته باشم. سال 1988 من خوشبخت بودم که کانادا منو قبول کرد به عنوان پناهنده بیام در این کشور و الان من 35-6 سال هست که در حرفه‌ای که هستم که اصول مهاجرت هست، اصول جابجایی مردم در دنیا هست در نظر بین‌المللی، ولی در خود کانادا من به قول معروف یکی از متخصصین اینتگریشن هستم و این در طول مدت من در یه اداره به نام CCIS Calgary Catholic Immigration Society کار کردم. کارم این بوده که بفهمم نیاز پناهندگان رو، نیاز مهاجرین رو، دولت‌های کانادا رو، چه در سطح فدرال چه در سطح استیت، اینا رو من بهشون ادوایز بدم و در ضمن کار بکنم برای بهتر شدن وضع این انسان‌هایی که میان به عنوان پناهنده یا مهاجر به کانادا. اما آمار پناهندگان ایرانی در سراسر دنیا از سال 57 به بعد با سرعت بالا می رود. ایرانیانی که تحت فشار و سرکوب، گرانی و مشکلات معیشتی امید خود را برای زندگی بهتر در کشورهایی همچون کانادا دنبال می کنند. روندی که حالا بعد از خیزش انقلابی مردم در ایران سرعت بیشتری هم گرفته. بعد از حرکت زیبا و امیدوار کننده زن زندگی آزادی، طبیعتاً ما میدونیم به خاطر اتفاقاتی که قبلا افتاده یک پروسه خواهد بود. این روز دولت کانادا تصویب کرده، این حق رو بهشون الان دارن میدن که نه تنها به عنوان پناهنده بمانن، بلکه به عنوان کسی 2 سال بمونن به عنوان یک ایمیگرانت موقت. یادمون نره که انیشتن هم حتی یک پناهنده بود. بنابراین پناهنده نهایتاً کسانی هستند که به نظر من از افراد متوسط یه مقدار باهوشتر باید باشن یا درگیرتر هستن، برای اینکه برای همین تو مسائل ایجاد میشه، برای همین دولت‌هاشون میخوان بکشنشون و بندازنشون زندان. بنابراین آدم‌های معمولی نیستن. ایرانی‌هایی که در خارج از کشور هستن و شرایط خوبی رو دارن، کاری برای اونها نمی‌کنن. به نظر من بیشتر از این میتونیم انجام بدیم، بهتر از این میتونیم باشیم و اینکه اینطوری هستیم رو من واقعا نمیتونم بگم تقصیر فقط یه گروه یا 2 گروهه. همه ما مسئول شرایطی هستیم که در ایران ایجاد شده. ماهایی که کشور رو به این نقطه رسوندیم یه خورده ساکت بشیم، باید بهتر باشیم و بهتر شدنش هم این است که خودمون بهتر بشیم، تک تک ما بهتر بشیم. اگه تک تکمون بهتر نشیم همین خواهد بود که هست. محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی در سفرش به پاریس با امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه دیدار کرده. دفتر ریاست جمهوری فرانسه در بیانیه گفته بن سلمان و مکرون در کاخ الیزه درباره روابط 2 کشور و اوضاع منطقه گفتگو کردند. خبرگزاری اسوسییتد پرس نوشته فرانسه میخواد عربستان سعودی رو متقاعد کنه تا با روسیه روی طرحی برای پایان دادن به جنگ اوکراین وارد تعامل بشه. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، چطور می‌بینید این نزدیکی عربستان سعودی و فرانسه رو و چانه‌زنیشون رو در این مورد؟
فکر می‌کنم که مکرون برای بن سلمان و عربستان سعودی در دو زمینه‌ای که بسیار علاقه داره اهمیت ویژه‌ای داره. یکی مسئله لبنان هست. آقای مکرون حتی وزیر خارجه سابقش رو تعیین کرده، آقای لدریان رو فرستاده به لبنان که مسئله بحران سیاسی و بنبستی که لبنان هست از نظر سیاسی لااقل تا حدودی حل بکنه و فکر میکنه که با نزدیکی عربستان سعودی با ایران قادر خواهد شد که عربستان سعودی روی ایران یک فشاری بیاره که ایران روی حزب الله فشار بیاره در لبنان که شاید بشه مسئله لااقل انتخاب ریاست جمهوری رو در لبنان به پایان برسونه. همونطور که میدونید هفته گذشته این انتخابات به شکست انجامید در اثر کمکاری ها و به اصطلاح خرابکاری های حزب الله. دومین مسئله‌ای که هست مسئله اوکراین. آقای بن سلمان یه نقش عجیبی پیدا کرده در مسئله اوکراین. حتی اون موقعی که آقای زلنسکی به ریاض در مجمع عمومی کشورهای عرب رفت، هواپیمایی رو که آقای زلنسکی برد به ریاض فرانسه در اختیار آقای زلنسکی گذاشته بود. این آقای مکرون بود که زلنسکی رو به جلسه اتحادیه عرب برد. حالا هم با این رابطه‌ای که ایجاد شده بین بن سلمان و زلنسکی و اینکه بن سلمان با روسیه هم رابطه‌ای بدی نداره، به خاطر اینکه دو تا کشور در زمینه نفت با هم همکاری میکنن در اوپک پلاس، فکر میکنه که با این موقعیتی که بن سلمان داره میتونه که مسئله اوکراین رو هم از طریق بن سلمان یه جوری به راه حل نزدیک بشه. همونطور که میدونیم مکرون از هفته قبل بعضی ها میگن بسیار بسیار فعال شده که بشود راه حلی برای بحران اوکراین پیدا کرد و به همین علت کارهای زیادی کرده در این یه هفته گذشته و این ملاقات بن سلمان هم یکی از اونهاست. بن سلمان 8 روز در پاریس میمونه، یک کاخ بسیار مجللی در ورسای نزدیک پاریس داره و بعد هم قرار است که در مورد مسائل دیگری هم صحبت بکنن، چون علاقات دیگری هم بن سلمان در مکرون در سعودی داره، به خصوص مسائل اقتصادی بسیار مهمی و میخواد شرکت کنه در این برنامه بلند پروازانه اقتصادی بن سلمان، برنامه معروف 2030 و تصور میکنه که برای به اصطلاح شرکت‌های بزرگ فرانسوی هم میتونه جای پای باز کنه. آخرین مطلب مسئله عراقه. آقای مکرون هم در مسئله عراق فعال شده و فکر میکنه حتی 2 تا کنفرانس تا به حال به خاطر عراق گذاشته و سعی میکنه که حتی یه مقدار نفوذ ایران رو در عراق هم کمتر بکنه و فکر میکنه که عربستان سعودی هم در مورد عراق میتونه کمک بکنه. آخر جمله‌ای که میخواستم بگم اینه که در مسائل ارتباط جمعی عرب از رابطه ایران عربستان سعودی نامی برده نمیشه. همونطور که گفتم به ترتیب اولویت‌ها لبنان، اوکراین، عراق و اگر نامی از ایران هم برده میشه به خاطر که میخواد از ایران استفاده کنه برای این مشکلاتی گفتم. یه نکته دیگه هم هست که البته این هفته بحث شد و اون تلاش عربستان سعودی برای برداشتن بعضی تحریم‌های اروپا از علیه بشار اسد در سوریه. وقتی همه اینها رو می‌بینیم، خود شما به اوکراین اشاره کردید، بحث برداشتن تحریم‌ها علیه بشار اسد رو می‌بینیم، موضوعات دیگر فرامنطقه‌ای رو می‌بینیم، چقدر این تصویر رو به ما میده که پادشاهی به دنبال این هستش که بالهاشو خیلی گسترده‌تر بکنه، خیلی بیشتر از منطقه نگاه بکنه و فقط درگیر مسائل منطقه‌ای مثل عراق و لبنان و یمن نباشه. واقعیت این است که بن سلمان داره تبدیل به یک پلیر میشه، به یک بازی کننده بزرگ منطقه‌ای و جهانی میشه. حتی ورود چین به مسئله خاورمیانه و اینکه چین به هر حال تبدیل به یکی از قدرت‌های خاورمیانه هم داره میشه، قدرت‌های اقتصادی، این هم ناشی از رابطه عجیبی است که بن سلمان با چین داره. بنابراین وقتی که ما این رابطه ها و ضمناً با آمریکا، شما میدونید که هفته گذشته بلینکن هم در اونجا بود و سعودی داره همراه با ایالات متحده سعی میکنه که به جنگ داخلی سودان خاتمه بده. یعنی وقتی که این به اصطلاح بحران ها و جنگ ها رو نگاه میکنیم و نقشی که عربستان سعودی برای خودش قائل شده و دیگران هم این نقش رو مهم میبینن،
معلوم میشه که علیرغم تمام انتقاداتی که به مسئله حقوق بشری در عربستان سعودی هست، ظاهرا دولت‌های جهانی تشخیص دادن که میتونن از کمک عربستان سعودی استفاده کنن. ممنونم از شما علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. بعد از سفر بعضی کارآفرینان آمریکایی به چین، بیل گیتس از بنیانگذاران مایکروسافت هم با رئیس جمهوری چین دیدار کرده. رشد سریع فناوری هوش مصنوعی موضوع گفتگوی شی جین پینگ و بیل گیتس بوده. گیتس در چارچوب برنامه‌هاش در حوزه سلامت جهانی و توسعه وارد پکن شده و شی جین پینگ در دیدار با او گفته آمریکا و چین میتونن به نفع هر دو کشور همکاری کنند. این سفر در حالی که قانونگذاران آمریکایی مدت هاست به دنبال محدودسازی سرمایه‌گذاری شرکت‌های این کشور برای توسعه فناوری در چینند. تلاش‌های واشنگتن برای ممنوعیت صادرات برخی از نیمه‌هادی‌های پیشرفته در سال گذشته مسئله تعیین کننده در روابطش با چینه. شما در توسعه چین سهیم بودید و تو این حوزه کارهای زیادی انجام دادید. شما دوست قدیمی ما هستین. اولین دوست آمریکایی هستین که من امسال ملاقاتش میکنم. من همیشه معتقدم که پایه و اساس روابط چین و آمریکا در مردم نهفته است و ما همیشه به مردم آمریکا امید داشتیم. در شرایط فعلی جهان ما میتونیم فعالیت‌های مختلفی رو انجام بدیم که به نفع دو کشور، مردممون و کل بشریت باشه. همه ما به عنوان تسهیل کننده در این باره عمل میکنیم. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو با ماست. خیلی پیچیده است دیگه روابط آمریکا با چین. از یه طرف کسانی مثل آقای بلینکن نگران صادرات بعضی فناوری‌ها به چین هستن، از طرف دیگه می‌بینیم بعضی از بزرگترین سران فناوری آمریکا مثل آقای ماسک، مثل مدیرعامل اپل و حالا مدیرعامل سابق مایکروسافت به چین میرن و در مورد فناوری‌های اتفاقا صحبت میکنن که محل نگرانی هست برای دولت آمریکا مثل هوش مصنوعی. دقیقاً همینطور. رابطه بسیار پیچیده‌ای هست. آقای بلینکن قرار روز یکشنبه وارد پکن بشه. بحث بلینکن با همتای چینیش خیلی خوب محوریتش مسائل نظامی و اقتصاد خواهد بود و خب جالبه که همین امروز ما داریم سفر آقای گیتس به چین رو راجبش میخونیم و میدونیم که خب ممکنه بلینکن اصلا با آقای چی ملاقاتی انجام نده، ولی خب میبینیم از این طرف که مدیرعامل سابق مایکروسافت زانو به زانوی رئیس جمهوری چین میشینه و با هم راجب AI صحبت میکنن. جالب اینه میگه اتفاقا آقای شی هم گفتش که شما اولین دوست آمریکایی من هستید که امسال میبینم. آره 3 ساله که نرفته آقای گیتس. آخرین بار 2019 رفته بود و در دیداری که انجام دادن یک دوست خیلی قدیمی او رو نامیده و خیلی استقبال گرمی کرده. 2019 آقای گیتس که رفته بود با بانوی اول چین هم دیدار کرده بود. کلا مایکروسافت در چین یک شرکتی هست که خیلی خوب خودش رو جا انداخته. 30 ساله که اونجا فعالیت میکنه و این ماشین جستجوی بینگ هست که خب خیلی از ماها ازش فراریم. من خودم هیچ وقت ازش استفاده نمی‌کنم. این تنها ماشین جستجویی که در چین کار میکنه. حالا میدونیم داستان چین و اون اینترنت و اینترنت داخلیش چه هست، ولی خب اون هم حالا اگر که چیزهای حساس رو اگه کاربران بخوان جستجو کنن سانسور میکنه، ولی بینگ اونجا کار میکنه. لینکدین مثلا تا سال 2021 اونجا حضور داشته و 2021 زمانی که بستنه شد آخرین شبکه اجتماعی که از اونجا میومد بیرون. البته چند ماه بعد یه شرکت دیگه رو به اسم اینجابز آقای گیتس اونجا باز کرد که فقط و فقط کارش مربوط به مشاغل بود، همون لینکدین، ولی اون بخش فیدی که افراد درش میتونن راجع به مسائل مختلف بنویسن که برای دولت چین مسئله ایجاد کرده بود اون رو حذف کردن. پس مایکروسافت خیلی اونجا خودش رو خوب جا انداخته، روابط نزدیک است. ولی خب بحث AI جالب، ما تو بهش اشاره کردی که ما راجع به AI صحبت کردن، ولی در گزارشی که دولت چین یا تلرسانه دولتی CCTV منتشر کرده بود و پستی که خود آقای گیتس نوشته بود نیامده بود که راجع به AI با هم صحبت کردن. خبرگزاری رویترز چند ساعت پیش به نقل از 2 منبع آگاه به این مسئله اشاره کرد که 2 نفر در صحبت خودشون به AI اشاره کردند. آقای شی گفته که خیلی پذیرای کمپانی‌های آمریکایی هست که بیان AI رو، تکنولوژی AI رو بیارند در چین و از این مسئله خیلی استقبال میکنه. به گمانم اگر مثل فناوری‌های دیگری که به چین میبرن محدودیت‌های دولت چین رو هم رعایت بکنن. اگر محدودیت‌ها رعایت بکنن، دولت
دولت چین شاید به جرأت بشه گفت، حداقل در قیاس با کشورهای غربی این رو میشه به راحتی گفت که بسیار جلوتر هست از کشورهای غربی در وضع مقررات برای هوش مصنوعی و AI. ژاپن رو من نمیدونم، ولی مثلا در قیاس با اتحادیه اروپا، کشورهای اروپایی و آمریکا، چین خیلی زودتر اومد مقررات وضع کرد. اصلا اتحادیه اروپا که همین چهارشنبه EU AI Act رو تصویب کرد، یعنی خیلی تازه است، ولی مدت هاست که مثلا دیپ فیک در چین ممنوعه یا خیلی مقررات سفت و سختی دارن در حوزه هوش مصنوعی، بسیار پیشرفته هستن. آقای آلتمن مدیر عامل اوپن AI هفته پیش گفته بود که باید افرادی از چین، دانشمندان چینی درگیر باشن در گسترش هوش مصنوعی، چرا که جزو بهترین ها هستن در این حوزه تکنولوژی. اما نکته اینه که خود چین در رابطه با AI مقررات پس وضع کرده، خیلی رگولیت شده اونجا، برخلاف آمریکا که واقعا تازه روز سه‌شنبه یک جلسه در سنا بوده و رئیس کمیته اطلاعاتی سنا بهش میگه این اصلا یه جلسه بود مثل AI 101، انقدر که مقدماتی بوده و برای کسایی بوده که انگار هیچی از AI نمیدونن. ولی از اونور میبینیم در چین چقدر دولت زودتر شروع کرده برای وضع مقررات و دونستن این که اصلا هوش مصنوعی چه است. خود اگر بخوایم راجع به محدودیت‌ها صحبت کنیم، اوپن AI، چت GPT، اینها هیچ کدوم دولت چین در داخل چین اینا رو محدود نکرده. یعنی سیاستی که اتخاذ کرده دولت چین جالبه در حوزه AI، ولی به عنوان مثال اوپن AI اصلا به کاربری که در چین یا هنگ کنگ اجازه نمیده که ساین کنه یا برای خودش اکانت یا حساب کاربری درست بکنه. ولی به هر حال جالبه که هنگ کنگ هم نمیذارن، چون هنگ کنگ نسبتا آزاده. آره این دوتا رو من در اوپن AI دیدم که برای کاربرها اجازه نمیدن، ولی خود دولت چین محدودیتی وضع نکرده برای دسترسی به اینها. درگیری بسیار زیاده، یعنی از این طرف ایالات متحده بسیار نگرانه که در حوزه AI و هوش مصنوعی چین سردمدار باشه. اگر نگاه بکنیم به سر و سامان دادن به هوش مصنوعی از طریق مقررات این گونه هست، چین این کارو کرده. در حوزه داشتن دانشمند هم در زمینه AI ظاهرا اونطور که اگه حرفای آقای آلتمن رئیس اوپن AI رو ملاک قرار بدیم این چنین هست فرداد. کلا دو کشور رابطه خیلی پیچیده و جالبی دارن دیگه، یعنی بحث‌های دیگه‌ای هست که حالا شاید در اینجا نگنجه، مثل نگرانی‌ها در مورد تایوان، نقشی که چین در کل منطقه آسیا داره بازی میکنه و حالا تمرکز بیشتر آمریکا روی منطقه اقیانوس آرام. بیشتر شبیه شاید یک خانواده، یک زوجی میمونن که با هم خیلی اختلاف دارن، ولی در عین حال بچه‌های زیادی هم با هم دارن که نمیتونن اینها رو ول بکنن، از جمله همین روابط تجاریشون. ببین دقیقاً همینطوره. این مسائلی که اشاره کردی، نقض حقوق بشر، بحث هنگ کنگ، اینها تأثیر گذاشته روی همکاری هایی که حالا این شرکت های خصوصی، چون شرکت های خصوصی هستن، اینها ارتباطی مثلا به دولت ایالات متحده که مایکروسافت نداره با چین دارن. ولی همچنان میبینیم گیتس میره میشینه، این میگه تو دوست قدیمی من هستی، خیلی هم استقبال گرمی ازش میکنه، مدت هاست رابطه نزدیک دارن. تیم کوک مدیر عامل اپل میره اونجا، ماسک میره، میبینیم که روابط نزدیک هست. اما اگر به دولت بخوایم نگاه کنیم بحث دیگریه. دولت ایالات متحده میتونه مقررات صادراتی وضع بکنه که کرده، محدودیت وضع کرده برای صادرات برخی از اقلام به چین، برای اینکه نگران در حوزه هوش مصنوعی چین بخواد خیلی پیشرفت بکنه. بین دولت ها میبینیم که این کلشه، این درگیری وجود داره. اما از این طرف اگر نگاه بکنیم به شرکت های ایالات متحده که از قضا بسیارشون در چین صاحب مراکز تحقیقاتی بزرگی هستند، صاحب کارخانه‌های بزرگی هستند، بر اساس رفت آمدها میبینیم خیلی روابط نزدیکه. از 2018 تا به امروز هیچ وزیر امور خارجه آمریکا به چین نرفته، ولی میبینیم که رؤسا و مدیرای عامل شرکت‌های بزرگ تک مدام در رفت آمد بودن. به شکلی برعکسش هم هست، مثل تیک تاکی که اینجا در آمریکا خیلی نفوذ پیدا کرده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو. استرالیا یکی از سخت‌ترین قوانین ضد سیگار جهان رو داره. حالا دولت این کشور میخواد بزرگترین اصلاحات مربوط به صنعت دخانیات رو در بیش از یک دهه اخیر اعمال کنه. قصد دولت استرالیا اینه که استفاده از سیگارهای الکترونیکی رو که بدون نسخه پزشکی یا برای مصارف تفریحی استفاده میشن ممنوع کنه. گزارشی ببینیم از علیرضا محبی در این باره.
دولت فدرال استرالیا در بزرگترین اصلاحات مربوط به صنعت دخانیات در بیش از یک دهه اخیر قصد دارد استفاده از ویپ‌ها یا سیگارهای الکترونیکی را که بدون نسخه یا برای مصارف تفریحی استفاده می‌شوند ممنوع کند. این تصمیم دولت استرالیا در حالی صورت گرفته که قرار است مالیات دخانیات در این کشور با هدف مقابله با استعمال دخانیات طی 4 سال آینده سالانه 5% و در مجموع 3.3 میلیارد دلار استرالیا افزایش پیدا کند. بیایید در این مورد کاملا صریح باشیم. درست مثل سیگار، صنعت بزرگ دخانیات محصول اعتیادآور دیگری را ارائه کرده است. محصولی که در بسته‌بندی براق پیچیده شده و طعم‌های شیرین به آن اضافه می‌شود تا نسل جدیدی از افراد دارای اعتیاد به نیکوتین را به وجود بیاورد. احتمال کشیدن سیگار در ویپرهای جوان 3 برابر بیشتر است. بنابراین جای تعجب نیست که شاهد افزایش نرخ کشیدن سیگار در افراد زیر 25 سال در جامعه‌مون هستیم. ویپ ها یا سیگارهای الکترونیکی که به عنوان محصولی برای کمک به ترک سیگار در نظر گرفته می شوند، با گرم کردن مایعی که معمولاً حاوی نیکوتین است، تولید دودی می کنند که در مقایسه با دود سیگار بی خطر هم نیست. حالا در استرالیا ویپ ها به عنوان یک محصول تفریحی به ویژه در میان جوانان محبوبیت زیادی پیدا کرده و این موضوع نگرانی ها را در ارتباط با استفاده از ویپ ها توسط جوانان افزایش داده است. ویپ به عنوان یک محصول درمانی برای کمک به ترک سیگار به دولت‌ها و جوامع در سراسر جهان فروخته شد، نه به عنوان یک محصول تفریحی و به ویژه برای مصرف بچه‌های ما. موضوعی که حالا به بزرگترین خلا در تاریخ مراقبت‌های بهداشتی ما تبدیل شده است. دولت فدرال استرالیا بودجه‌ای در حدود 234 میلیون دلار را برای محافظت در برابر آسیب‌های ناشی از تنباکو و استعمال دخانیات در نظر گرفته که از این مقدار 30 میلیون دلار برای کمک به ترک سیگار، 63 میلیون دلار برای کمپین‌های بهداشتی و آگاهی بخشی در این خصوص و 140 میلیون دلار هم برای مقابله با کشیدن سیگار در جوامع بومیان استرالیا اختصاص پیدا خواهد کرد. من فکر میکنم این تصمیم خوبیه که مصرف ویپ ها رو ممنوع کنیم. من دوستان زیادی دارم که ویپ میکشن و فکر نمیکنم برای سلامتیشون خوب باشه. افراد زیادی رو هم دیدم که به دلیل مصرف بیش از حد ویپ مشکلات ریوی پیدا کردن. استرالیا یکی از سخت‌ترین قوانین ضد سیگار در جهان را دارد. در سال 2012 میلادی استرالیا اولین کشوری بود که تولید کنندگان سیگار را مجبور کرد تا برندهای رنگارنگ و متمایز را کنار بگذارند و محصولات خود را در بسته‌های یکسان به فروش برسانند. حالا دولت این کشور قصد دارد تا با همکاری ایالت‌ها و قلمروهای مختلف فروش ویپ‌ها در خرده‌فروشی‌ها و فروشگاه‌های بزرگ را ممنوع کند و ویپ‌ها را فقط در داروخانه‌ها و در قالب بسته‌بندی دارویی آن هم با نسخه پزشک به فروش برساند. علیرضا محبی، ملبورن. مؤسسه تحقیقی مکنزی در گزارش جدید پیش بینی کرده استفاده از هوش مصنوعی مولد در صنایع مختلف میتونه سالانه 4000 میلیارد دلار به ارزش اقتصاد جهان اضافه کنه. گزارش مؤسسه مکنزی میگه سیستم‌های هوش مصنوعی فعلی مثل چت جی پی تی پتانسیل خودکارسازی فعالیت‌های کاری رو دارن که روزانه 60 تا 70% وقت یک کارمند رو میگیره. بنا به این گزارش نیمی از تمام مشاغل هم بین سال‌های 2030 تا 2060 خودکار میشن. پیش بینی مؤسسه مکنزی درباره تاثیر هوش مصنوعی بر مشاغل و صنایع در حالیه که روز پیش شرکت خودروسازی مرسدس بنز اعلام کرد با مایکروسافت به توافق رسیده هوش مصنوعی چت جی پی تی رو به خودروهاش در آمریکا اضافه کنه. مهدی سارمیفر، روزنامه‌نگار علم و تکنولوژی از کانادا با مساق سارمیفر، بسیار رقم قابل توجهی هست. 4000 میلیارد دلار، چیزی نزدیک به 4 تریلیون دلار کل اقتصاد دنیا رو میتونه متحول کنه، اینطور نیست؟ بله، به خصوص اینکه هوش مصنوعی داره وارد حوزه‌هایی میشه که پیش از این ما فکر نمی‌کردیم یا حداقل چالش داشتیم و الان می‌بینیم که این حوزه‌ها رو خیلی سریع می‌تونیم مسائل حل کنه. مثلا همین مورد مرسدس بنز رو که فرمودید، ما شاهد این هستیم که این فقط یک دستیار صوتی نیست که تقویت میشه، چون دستیار صوتی مرسدس بنز چند سال حضور داره کار میکنه. البته ضعف داره نسبت به برخی از در حقیقت دستگاه‌های صوتی مثل آمازون یا گوگل یا اپل،
اما با این قراردادی که با مایکروسافت میبنده در حقیقت اوپن ای آی تکنولوژیشو از طریق سرور از پشت انتقال میده به مرسدس بنز و وقتی راننده نشسته اونجا و داره صحبت میکنه با ماشین، ما میدونیم که پیام ها در زمان رانندگی ممکنه که خیلی دقیق و منظم نباشه و این میفهمه زبان انسان رو و تحلیل میکنه و جواب مناسب رو میده. یعنی ما شاهد این هستیم که هوش مصنوعی داره کمک میکنه رابط کاربری، محل تماس کاربر با سیستم تغییر پیدا بکنه، چیزی که در 3-4 دهه گذشته از طریق کیبورد، تصویر و انگشتان بود و بعد از طریق موبایل تبدیل شد به تاچ و در حقیقت تعامل انگشت با دستگاه، حالا داره تبدیل میشه به تعامل صوتی انسان با ماشین یا دستگاه که در حقیقت API چت جی پی تی یکی از راه حل هاست. بقیه شرکت هم دارن این کار رو انجام میدن. ما می‌بینیم که در خانه ها خیلی در حداقل در نقاط پیشرفته این توسعه پیدا کرده. در این حال شرکت‌های خودروسازی دیگری مثل جنرال موتورز هم قبلا این در حقیقت تمایل رو داشتن که از این دستیارهای صوتی استفاده کنن. همینطور اینکه مایکروسافت اومده API رو در اختیار دیگر تولید کنندگان قرار بده، این ظرفیت عظیم اقتصادی رو ایجاد میکنه که در جاهایی که ما ایده هایی نداشتیم که قبلا چی کار بکنیم، حالا از حداقل ماشین استفاده کنیم که تعامل انسان و ماشین رو تقویت بکنیم. مثال میتونم بگم زمانی که آیپد اومد، کارخانجات بوئینگ تبدیل شد به یک مشتری اون و کارگران بوئینگ در حقیقت هواپیماها رو که می‌خواستن اسمبل بکنن با آیپد این کار رو می‌کردن. اون زمان هیچ وقت کسی فکر نمی‌کرد که بتونه همچین تأثیری روی صنعت هواپیماسازی بذاره. به این ترتیب صدا هم همین کار رو خواهد کرد. اینکه این صنعت و استفاده از رابط کاربری صدا یک جنبه دیگری هم داره و اون متاورس هست، یعنی ویرچوال ریالیتی، واقعیت مجازی. یکی از راه‌های تعاملش غیر از چشم صدا میتونه باشه و همه اینها نشون میده که این 4000 میلیارد و اینها شروع در حقیقت پروجکشن یا تصوری که در آینده چه تحول اقتصادی رقم خواهد خورد. حتما چیزهای بیشتری هم ما در آینده خواهیم دید از تأثیرات اقتصادی هوش مصنوعی. لازمه من اینجا کوچولو ذکر کنم که این بخشی از هوش مصنوعی که ما بهش میگیم هوش مصنوعی موضعی فقط یه سری سوالات خاص رو جواب میده و اون جنبه نگران کننده هوش مصنوعی که ما انتظار داریم که مراقبش باشیم، براش قانونگذاری گذاشته بشه و به هر حال مسائل بین المللی رو درگیر خودش میکنه، همچنان یه معضل بزرگه که در این جاها دنبال پاسخ نباید بهش بگردیم. پاسخش جای دیگه ای خواهد بود. سپاسگزارم از شما. مهدی سارمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از کانادا. وزیران دفاع ناتو موفق نشدند تا بر سر اولین برنامه دفاعی این سازمان بعد از جنگ سرد به توافق برسند. با این حال وزیر دفاع آلمان ساعتی پیش گفت نشانه‌های فزاینده‌ای وجود داره که همه اعضای ناتو میخوان راه پیوستن اوکراین به این پیمان کوتاه‌تر بشه. مصدق پارسا به جزئیات نشست وزیران دفاع ناتو در بروکسل پرداخته. نشست دو روزه وزیران دفاع ناتو در بروکسل در حالی برگزار شد که این وزیران نتانستند در مورد برنامه‌ای که گفته میشه بزرگترین پلان ناتو برای دفاع از خودش پس از دوران جنگ سرد به حساب میره به توافق برسند و یک اجماع کامل در این مورد به دست بیارند. آنچه که قابل نگرانی خوانده شده از سوی برخی دیپلمات‌های ناتو، ارچند جنس استولتنبرگ دبیر کل ناتو گفته که کشورها به هدفی که داشتن نزدیکتر شدن، اما برخی دیپلمات‌ها گفتند که ترکیه نقش بسیار موثری داشته در خنثی‌سازی روند موفقیت این برنامه و یکی از دلایل به موفقیت نرسیدن این نشست هم تلاش‌های ترکیه در خنثی‌سازی این برنامه بوده. در کنارش در مورد مسئله اوکراین هم گفتگوهای صورت گرفت و انتظار میره که اعضای ناتو در نشست آتیشان که نشست تعیین کننده خواهد بود، مسیر را برای پیوستن اوکراین
اوکراین و ناتو آسانتر بسازن و یک عضویتی که شرایط کمتری نسبت به عضویت کامل ناتو داره با اوکراین داده شود. گفته میشه ایالات متحده آمریکا از چنین طرحی حمایت میکنه، اما بسیاری از کارشناسان میگن که چنین اقدامی با خواسته های اوکراین به شدت دور هست و تفاوت داره و اوکراین برای دفاع از خاک خودش و برای دفاع در برابر عملات گسترده روسیه نیاز به عضویت کامل ناتو داره و طرحی را که ناتو تصمیم داره عملی کنه در مورد اوکراین چندان به این کشور کمک نخواهد کرد، اما با وجود اینها نسبت به پیوستن دائم و کامل ناتو که بسیار گام کلان و دراز مدت برای اوکراین به حساب میره، میتونه یک قدمی در راستای آسان‌تر شدن مسیر رسیدن اوکراین به ناتو باشه. ممنون که بیننده برنامه این 24 در این جمعه بودید. از همراهیتون ممنونم. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا در واشنگتن به پایان می‌برم.